من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. امروز جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری ضعیف‌تر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. در این میان بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده نه چندان دور صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فوگورات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: ملت ایران، اینجا آبادان است. ملت شریف ایران، چیزی نمونده که بگم اینجا آبادان است. تردید نداشته باشید، صدا و سیمای جمهوری اسلامی مرکزی که به باور من هیچ اهمیتی نداره، چرا؟ چون که هیچ مخاطبی نداره، اما به باور خیلی از ایرانیان، حالا تفسیر من بر اینه که به این خاطر که نگاه به رسانه، نگاه کلاسیک در قشر عظیمی از ایرانیان هست، فکر می‌کردن صدا و سیما اهمیت داره و اگر نمیدونم صدا و سیما رو بزنن خب اتفاقی میفته. در آبان 98، در 96، 98، 1401، هر وقت که ما کف خیابان ها اومدیم، هر وقت که تک تک شما کف خیابان ها بودید، میگفتید آخ اگر صدا و سیما رو میگرفتیم. الان دیگه صدا و سیمایی نیست، صدا و سیما رو زدند. الان بیا کف خیابون. الان اصلا من حق رو به تو میدم، حق رو به تو شهروندی میدم که به باور من نگاهت به رسانه نگاه کلاسیکه. در جهان امروز رسانه سوشال مدیاست، توییتر، اینستاگرام، تلگرام، واتساپ، یوتیوب، ولی باز حق با تو. الان صدا و سیما رو زدند، پشت بیا کف خیابون.
این برنامه اول واسهتون کمی خبرها رو مانیتور میکنم، کمی با شما صحبت میکنم، بعد جلال احسانی راد رو خواهیم داشت در مورد اتفاقاتی که در 24 ساعت گذشته افتاده، حمله های شدیدی که ارتش و کشور اسرائیل داشته، پیام های مستقیمی که نتانیاهو ساعتی پیش خطاب به ملت ایران داد. در مورد اینها با جلال صحبت خواهم کرد. آجی بلند شو مشتی. اتاق خبر من و تو فیلم هایی رو منتشر کرده که شما شهروندان ایرانی فرستادید که انفجار در صدا و سیما رو نشون میده که چگونه داره این لانه جاسوسی رژیم اشغالگر ایرانی داره میسوزه. بعد تصویرهای متعددی از انفجار صدا و سیما منتشر شده. یکی از مجریهای لکاته و پتیاره صدا و سیما یه فیلمی ازش وایرال شده که در حال رجزخوانی اینجوری بود که یهو آره شیرین بود. این صحنه خیلی شیرینه، بدون تردید در روزهای آینده صحنه‌های شیرین‌تر هم خواهیم دید. تصور کن نیکا شاکرمی، محسن شکاری، تک تک بچه‌هایی که از دست دادیم الان اگه بودن چه حالی داشتند. اگر بودن و ذره ذره سقوط دیکتاتور رو میدیدن مثل من و تو لبخند میزدن. حتما که میزدند. هر کی که دل در گروه ایران داره بدون تردید از سقوط دیکتاتور خوشحال است. مشتی نبینم اون تبلیغات کریه و کثیف جمهوری اسلامی و چپا و نمیدونم BBC و اینا شک به دلت راه بندازه بده ها. نکنی یه وقت شک کنی ها. ما پیروزیم، بدون تردید ما پیروزیم. فقط کافیه که یه هول دیگه بدیم. اون هولم من و توی ایرانی کف خیابانهای ایران میتونیم بدیم و بس. الان دادگستری رو که زدن، اطلاعات سپاه رو زدن، نمیدونم مرکز نیرو انتظامی رو زدن، صدا و سیماشون رو زدن، الان بازداشت کنن تو رو کجا؟ جایی ندارن. من گرم که خونه خودشون ببرن، ازت پذیر اونجا مثلا چای مایی بذارن جلوت. نه دادگاهی دارن ببرن، نه نمیدونم بازداشتگاهی دارن ببرن. در 24 ساعت گذشته جمهوری اسلامی داره اسرائیل داره لحظه به لحظه حتی پایگاه‌های بسیج جمهوری اسلامی هم داره میزنه. پشو هموطن، پشو گل لاله عباسی، پشو دارم میام. حسین جان سفری سوپر چت زد، جادا هم سوپر چت زد. متشکرم از جفتشون. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. از مجله تصویری سینمارکس میتونید حمایت مالی بکنید یا اینکه یه کار دیگه هم میتونید بکنید. الان لینک ممبرشیپ رو میذارم، میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. با ممبر شدنتون سبب میشید که این صدای ملی و پادشاهی خواه سبب میشید که این مجله ایرانی تداوم داشته باشه و چراغش خاموش نشه. چرا؟ چون که دارم همین روزا نه فقط منو، خیلیا، اول از همه شهبانو ولیعهد ایران، پادشاه مملکتمون، خانواده نازنینشون و تک تک ملی گرایانی که دل در ایران دارن میان و پشو خوشگل، پشو قشنگ، گل لاله عباسی، پشو وقت شادی ماست. چند تا نکته رو بگم بعد برام خبرها رو مانیتور بکنم تا یه حدوداً 22 دقیقه دیگه جلال هم به ما
ملحق خواهد شد. این 22 دقیقه فقط بهت انرژی خوب میدم، فقط قربون قد و بالات میرم. ایرانی صدا و سیماشون رو زدن، همه جاشون رو زدن. بعد جمهوری اسلامی از من و تو ایرانی میخواد سپر انسانی بسازه و خروجی های تهران رو بستن، میگن مسدود و فلان و بیسار و اینا که مبادا شما از تهران خارج بشید. همین چند ساعت پیش بود که نتانیاهو گفت که تهرانی‌ها شهر رو خالی بکنن، مشخصا منطقه 3 گفت تخلیه بکنن کامل و داریم میبینیم که چطور داره شخم میزنه اونجا رو. بعد اینا اومدن بستن که از من و تو، یعنی من که الان نیستم ولی به زودی میام کنارتون، از ملت ایران کسانی که در این منطقه یا در شهر تهران هستن سپر انسانی بخواد بسازه. بعد از طرف دیگه میان میگن که برید داخل مترو قایم بشید. نری تو مترو قایم بشی، یا مترو خودشون یک انبار مهماته، نکن این کارو. بعد جیگرت حال اومد وقتی اون پتیاره ولایی در تصویر صدا و سیمای کریه جمهوری اسلامی داشت رجزخوانی میکرد، چطور جر خورد یهو. آجی کسی که رجز میخونه همچی خایش هم داره وایسه. دیدی که نداشتی که چی شد؟ دلت حال اومده ایرانی؟ بهتر از این هم میشه. این لبخندی که الان رو لب خوشگلت هست تا ساعتها یا روزهای آینده به قهقهه تبدیل میشه. دیکتاتورها عوض نمیشن، دیکتاتورها سقوط میکنند. یوسف کیمیاگر سوپر چت زد، متشکرم یوسف جان. مابقی ایرانیان هم میتونید این کارو بکنید تو سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشید. اونم تو این روزها که شدیداً نیاز به کمک های شما هست. دیروز یکی از خود شما اسپانسر شد، نازی جان کلهور، که بخش عظیمی از، یعنی نصف، در واقع نصف اون هزینه‌ای که برای اون شارژ کردن آبونه ها بود رو پرداخت کرد. نصف دیگه مونده که حالا هر کدوم از شما خواستید میتونید داخل اینستاگرام دایرکت بدید تا مشخصات پیپال رو بهتون بدم که ردیف بشه. ولی خب خیالم خیلی راحت تره. اتاق خبر من و تو بیا مانیتور بکنم، فیلم ها و تصاویر خیلی زیادی رو از صدا و سیمای جمهوری اسلامی منتشر کردم لحظه انفجار و بعد ازشون که همینجور کاغذاشون تو هوا داره بالا پایین میشه. منتظر روزی هم که دل و قلوتون، جیگرتون، اون قلبی که از ما ایرانیان در این 46 سال گذشته خون کردید، اون اینجوری بالا پایین بشه تو این خرابا. بعد جونم واسهتون بگه آخ آخ آخ، این لحظه ای که این پتیاره جمهوری اسلامی اینجوری پرید، تشتکش پرید، اصلا اون قهقه زدم، اصلا کلی حال کردم. بعد لحظاتی پیش اطراف چیتگر انفجارهایی بوده. بعد جونم بهتون بگه که انفجارهای مکرر در کوههای اطراف ایران مال بوده که الان 1 ساعتی هست که داره میزنه. تصاویر ماهواره جدید از خسارات به تأسیسات هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی منتشر شده که وحشتناک. تأسیسات موشکی شیراز منهدم شده، پایگاه نظامی بیدگونه به گا رفته. انفجارهای مکرر در سرخ حصار گزارش شده. بعد اتوبان باکری دود غلیظ داره، اتوبان باکری باز دود غلیظ داره. باریکلا به اتوبان باکری. بعد سرخ حصار هم که گفتم، چیتگرم گفتم، و پیامی که کمال پنهاسی رفیق جانانه مجله تصویری سینما رکس ساعتی پیش منتشر کرد به زبان فارسی که گفت که با انتشار ویدیویی سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل به تمامی افراد حاضر در ناحیه‌های مشخصاً در منطقه 3 تهران هشدار داد تا فوراً این محدوده رو ترک کنند. در اطلاعیه اومده که یک نقشه‌ای هم گذاشته بودن و گفته بود آقا ترک کنید. خود نتانیاهو هم اومد گفت آقا ترک بکنید. بعد عذر میخوام فاطی مهاجرانی اومد گفت مردم نری تو، اینا دروغه، اصلا اون پیامک‌ها و پیام‌های ترک و هشدار و اینا رو اصلا اهمیت ندید، اینا همه دروغ. زرت همون موقع اسرائیل زد. الان مشخص شد که اسرائیل دروغ میگه یا اینا دروغ میگن. جنگ بد است اما جمهوری اسلامی از جنگ بدتر است.
پیمان جبلی همونی بود که برادراش رفتن کانادا، بعد حامد اسماعیلیون گفت در سمت درست تاریخ ایستادن و اینا، ما گفتیم خفه شو. باز که رئیس صدا و سیمای جمهوری اسلامی هست با حضور در شبکه خبر گفته ما کاری جز افشای دروغ در صدا و سیما نداریم. شما خودتون نهایت دروغید، شما خودتون اند دروغید، اصلا دروغ رو بر اساس شما ساختن، بی پدر بی شرف. بعد عباس عراقچی هم وزیر خارجه جمهوری اسلامی بازش کرده، گفته که نیروهای مسلح ما به جهان نشان خواهند داد جنایتکاران جنگی در پناهگاه‌های تل‌آویو پنهان شدند. اونی که پنهان شده سید علی خامنه‌ای بی پدر. بعد وزیر خارجه جمهوری اسلامی با افتخار گفته با افتخار تا آخرین قطره خون خواهیم جنگید. راهی جز این ندارید، یا با خونتون باید بجنگید یا با تون باید بجنگید. حالا دیگه خودتون تصمیم بگیرید. خونتون اسرائیل میریزه، اونو ملت پاره میکنن. ببین کدوم یکیش راحت تری، بگو که همون کار رو انجام بدیم ما. جادا سوپرچت زد، متشکرم جادای عزیز. اوستا سوپرچت زد، متشکرم اوستای عزیز. صدا و سیمای کریه جمهوری اسلامی دقایقی پیش گزارش داده که حداقل 4 بمب به ساختمون ما اصابت کرده. همین روزاست که 4 تا بمب بهتون اصابت بکنه. بعد گفته که هنوز آمار دقیقی از تعداد کشته شدهان نداریم. یک سری اخبار تایید نشده هم چند تا از همکاران سابقم در ایران به پیام دادن که گفتن که حراست صدا و سیما در رو بسته نمیذاره اونایی که زنده موندن بیان بیرون. بعد دیگه جونم واسهتون بگه که جبلی، همین که حامد اسماعیلی میگه هم سمت درست تاریخ برادرش ایستادن، در پیامی پس از حمله اسرائیل به ساختمان این سازمان در رسانه خودش، یعنی صدا و سیمای مسخره احمقان جمهوری اسلامی، گفته این حمله نشان از هدفگیری دقیق ما به عمق استراتژیک رسانه دشمن بوده. شما درست میگید، حق با شماست، شما خوبید، شاداره درست میگی. آره. بعد جونم واسهتون بگه که دود سیاهی در آسمان غرب تهران همچنان با گذشت چند ساعت داره همینجوری میره بالا. بعد ارتش اسرائیل نیروی هوایی یک هدف مشکوک پروازی رو از سمت شرق وارد حریم هوایی اسرائیل شده بوده رهگیری کرده. مجری صدا و سیما دارن میگن تعدادی از همکارانمون مجروح شدن، برن جایی که آب آفتابه رفت. بعد جونم واسهتون بگه که پدافند تهران به شدت در حال فعالیت است. در شرق، جنوب و غرب تهران پدافند به شدت داره کار میکنه و اسرائیل هم داره شدید میزنه. پخش زنده صدا و سیما بعد از اینکه زدن قطع شد، بعد یک چند ثانیه اومد، بعد دوباره قطع شد. الان گویا دارن تصاویر آرشیوی میذارن. بچهای داخل ایران یه آماری بدن ببینیم که تونستن برگردن به پخش زنده یا نه. ما که پخش زنده اونو چی تو آخ چه حالی داد لحظه ای که اون پتیاره داشت رجز میخوند و اینجوری زدن. 2 تا اتفاق تو این چند روز جیگر منو حال آورده. یکی زجای اون توله کریه شمخانی که جیگرم حال اومد. چرا؟ چون که این بی پدر و اون پدر دوستش، نمیدونم رو دریوس درست بوخ گذاشتم یا نه، سبب به قتل رسیدن همشهریای من داخل فاجعه متروپول بودند. بعد دومیش این لکاتو پتیاره صدا و سیما که داشت اینجوری رجز میخوند و پاره شد. آره. شهروندان در
نقاط مختلف ایران گزارش‌هایی رو به رسانه‌های بیرون از ایران و در سوشال مدیای خودشون و اینا دارن منتشر میکنن که صف‌های طولانی پمپ بنزین مخصوصا در تهران که صف‌ها چند کیلومتری شده. نیروی هوایی اسرائیل اعلام کرده است که همچنان در حال حمله به اهداف نظامی در مرکز ایران است. یه مقداری الان من استراحت میکنم، یعنی هر چند دقیقه یه بار صحبت میکنم باتون، اما کمی هم استراحت میکنم به خاطر اینکه حدوداً یه 9 دقیقه 10 دقیقه دیگه جلال احسانی راد اضاف میشه به ما که با جلال گفتگو داشته باشم. واسه همین یکم باید انرژیمو نگه دارم که زمانی هم که جلال هستش همچین انرژی داشته باشم. بعد اونایی هم که میان قور میزنن که جنگ چرا موسیقی داری میذاری، میگه تو جنگ قراره موسیقی آدما گوش نکنن. اونایی که تو جنگ موسیقی گوش نمیکنن و عزاداری میکنن و اینها جمهوری اسلامی و چپا و نمیدونم آدمهای جمهوری اسلامی و تجزیه طلبا و اینا هستند. ملت ایران داریم لحظه به لحظه به روز شادی داریم نزدیک و نزدیکتر میشیم. چرا موسیقی نذارم؟ جمهوری اسلامی از جنگ بدتره. من مدافع جنگ نیستم. کسی هم نمیتونه این انگو بیاد به من بزنه که محمد تنگستانی مدافع جنگ و فلان، همچین خبری نیست. ولی به هر حال سالیان سال در حوزه ادبیات ضد جنگ کار کردم، کتاب‌هایی که منتشر کردم و اینجور چیزها، برای کارنامه‌ای دارم و هست. از زیر بوته در نیومدم که 20 ساله دارم روزنامه‌نگاری میکنم، 19 ساله دارم روزنامه‌نگاری میکنم. این انگا به من نمیچسبه، اما به شما خیلی چیزا میچسبه، از جمله این حواله تجزیه طلبا، فاندیا و باندیا، اصلاح طلبها، اونایی که الان یهو شدن آره وطن پرست و اینا. بعد میگی چرا وطن پرستی؟ اسرائیل داره میزنه. زمانی که جمهوری اسلامی داشت بچهای کشورمون رو میزد کجا بودی بی پدر؟ حمید گفته جناب تنگستانی یه ارزشی سوز پخش کن. چشم، قبل از اینکه جلال بیاد یه ارزشی سوزم پخش میکنم واسهتون، چرا که نه؟ یاد و خاطره مجید رضا رهنورد رو تو این شادی هامون زنده نگه داریم. جمهوری اسلامی خیلی از جوانان وطن رو به ناحق گرفت. جمهوری اسلامی تفت و خشتکت، از الان به بعد زمان شادی من و توی ایرانی است.
تا دقایقی دیگر گفتگو با جلال احسانی راد رو شروع خواهم کرد. منتظرم جلال بیاد روی خط. بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید. خبرها رو دارم واسهتون مانیتور میکنم و تا دقایق دیگر جلال احسانی راد از کانادا به ما ملحق خواهد شد. همون مجری صدا و سیما بود که در حال رجزخوانی دوباره برگشته و گفته که رژیم اسرائیل و اینا آزادی بیان رو هدف قرار داده. بی پدر، شما تنها چیزی که اصلا تعریفی ازش ندارید آزادی، بعد بیان شما دهنتون رو واز میکنید که کلمه و حرف ازش نمیاد بیرون. شما دهنتون رو که واز میکنید فقط از دهنتون میاد بیرون. آزادی بیان که اصلا اونجا ربطی نداره با آزادی بیان. منیژه سوپر چت زد. تشکر میکنم منیژه جان. یه توضیح بدم قبل از اینکه جلال احسانی راد اضافه بشه در مورد هزینه ها. نگاه کنید بچه‌ها، من برنامه ها رو اینترنتی استریم نمی کنم، از طریق ماهواره استریم میکنم که سویچ میشه روی یوتیوب، به خاطر اینکه کیفیت واسم اهمیت داره، کوالیته واسم اهمیت داره و بر این باور هستم که ملت ایران سزاوار بهترین ها هستم. از کار بی کیفیت و اینها متنفرم، یا کاری انجام نمیدم، یا اگر که انجام میدم کار باید با کیفیت باشه. سرمایه گذار این رسانه تک تک شما هستید، خودتون سرمایه گذار مجله تصویری سینما رکس هستید. در نتیجه حمایت های شما سبب میشه که این مجله ایرانی که در راستای آزادی کشورمون، فردای کشورمون و بازگشت فرهنگ و هویت پادشاهی به کشورمون هست کار میکنه. در نتیجه سرمایه گذار خودتون هستید. بچه‌هایی که داخل ایران هستید میتونید مثل مابقی بچه‌های کمیونیتی سینما رکس ادامه اسمتون سینما رکس رو اضافه کنید که یک کار تبلیغاتیه. لایک کنید، کامنت بذارید، یا اینکه اگر خانواده کسی بیرون از ایران دارید بسپارید جای شما ممبر بشه. بچه‌هایی که بیرون از ایران هستن لینک ممبرشیپ رو بالا پین کردم، میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. یا اینکه مثل جادا و فارانفار و منیژه و دیگه بچه‌ها کی بودن، حسین سفری و ما بقیه بچه‌هایی که سوپر چت زدن و میزنن، سوپر چت بزنید. اگر هم کسی میخواد که نصف باقی مونده اون هزینه رو متقبل بشه، که دیشب نازی جان کرهر بخشش رو نصفیش رو پرداخت کرده که این هزینه ها پرداخت بشه که خیالمون راحت بشه، میتونه داخل اینستاگرام دایرکت بده تا مشخصات پیپال رو بهش بدم. بریم آهنگ ارزشی سوزمونم گوش بکنیم تا جلال احسانی راد به ما اضافه شد، یعنی اضافه شد جلال. بریم گوش کنیم تا جلال رو بیارم بالا. همونطوری که چوپان
گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چیه؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم آقا. برنامه زدن، برنامه شهر. رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت. آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد. این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغا رو خاموش کرد و غلط کردی تو کثافت بیشعور. وقار تمام وقار تمام گفت من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. جلال احسانی راد اضافه شد به برنامه تا جلال یه مقداری هدرومش رو کم میکنه یا اینکه فاصله میگیره از کامراش که بتونم من تصویرش رو بهتر داشته باشم. یکم هم هدرومش رو باید کم بکنه. چند نکته رو دوباره بهتون بگم. خیلی لذت بخش بود لحظه‌ای که صدا و سیما رو زدن به این صحبتایی که جبلی اومده کرده که نمیدونم آزادی بیان رو اینا. آقاجی شما اصلا آزادی بیان درکی ندارید، یا اینکه گفته بود که ما فقط جز افشای دروغ در صدا و سیما کاری نمی‌کنیم. شما خودتون نهایت دروغید. به این فکر کنید که در سالهای گذشته هرگاه که کف خیابان‌ها اومدیم همیشه گفتید که اگر صدا و سیما رو گرفته بودیم، اگر صدا و سیما رو بزنن ما فلا میشیم. الان صدا و سیما رو زدن مردم، الان وقتشه که کف خیابان‌ها بیایید. جمهوری اسلامی خروجی‌های تهران رو بسته به بهونه اینکه مسدود هستن و نمیدونم اسرائیل موشک زد و اینها، که از شما به عنوان سپر انسانی استفاده بکنه. داخل مترو اصلا نرید. سخنگوی دولت مسعود پوزیده اومد گفت که به نمیدونم فراخوانی که ارتش اسرائیل داده که منطقه 3 رو تخلیه بکنید اهمیت ندید، به پیامک‌هایی که داره واسهتون میاد اهمیت ندید. همون لحظه دیدید که تهران رو چگونه داره شخم میزنه. از همون لحظه‌ای که این اومد دهنش رو باز کرد، دقایق پیش هم آژیر حمله در منطقه حیفا و سراسر شمال اسرائیل به صدا در اومده و ارتش اسرائیل گفته دقایق پیش موشک‌های از سوی ایران به سوی خاک اسرائیل شلیک شده. صدا و سیما زدن اون لحظه‌ای که اون پتیاره ولایی آنگونه داشت رجز میخوند و یهو پاره شد خیلی لذت بخش بود. این لحظات تو باید اصلا الان وقت شادیه، وقت اینی که بیایم کف خیابون ها. جلال هم به ما اضافه شده. جلال قبول داری که باید شاد باشیم؟ من خیلی مخالف این قضیه هستم که میگفتن صدا و سیما رو باید بزنی، چون به صدا و سیما اصلا کسی نگاه نمیکنه. بعدم سوشال مدیا قدرت خیلی بیشتری دارن، ولی خب بخشی از جامعه بر این باور بودن به خاطر اون تفکر 57 و 20 رو اینها میگفتن الان صدا و سیما رو زد. قبول داری الان باید شاد باشیم؟ 100%. درود بر تو محمد جان، درود بر مخاطبان گرامی. تبریک میگم. روند آزادی ایران رو باید کم کم باور کنیم، آزاد شدنمون رو، و فراتر از اون باید آماده باشیم برای ساختن کشورمون، برای من حالا نمیگم انتقام جویی، ولی برای پالایش جامعه از نیروهایی که انگلوار سیستم رو گرفتن و خون مردم ایران رو توی شیشه کردن. باید آماده باشیم برای روزهایی که خیلی خیلی کار داریم برای ساختن ایران، هم ابعاد اجتماعی ایران، هم ابعاد فرهنگی، ابعاد اقتصادی و مهمتر از همه بعد سیاسی. ببینید این که صدا و سیما رو زدن، من یه مثال بهتون بزنم. موقعی که توی جنگ آمریکا و عراق بود، جنگ دومش، که بوش داشت حمله میکرد که عراق رو فتح کنه،
اون موقع به صدا و سیمای بغداد، به صدا و سیمای حزب بعث عراق، رژیم صدام حمله کرد آمریکا و به نوعی من یادم جامعه جهانی محکومش کرد که شما دارید مثلا روند اطلاع رسانی ملی یک کشور رو جلوشو میگیرید. به قدر این موضوع مهمه، به قدر این موضوع بعد نمادینش، چون به هر حال میشه بگیم بعد اصلی حاکمیت یک حکومت در اذهان توی صدا و سیماش، مخصوصا توی حکومت‌های توتالیتر، توی صدا و سیماش متجلی هست. اون موقع حمله به صدا و سیمای عراق رو محکوم کردن. منظورم این هست که ضربه بسیار مهم و کلیدی هست در روند انهدام یک حکومت توتالیتر. اما از یه طرف ما می‌بینیم کسی محکوم نکرده این اقدام اسرائیل رو و حالا تا این لحظه که محکوم نکردن و به نظر میاد که جهان داره آماده میشه برای یک ایران نوین، برای یک ایران جدید، برای یک حکومتی که به درد مردمش برسه، حاکمیت ملیش رو حفظ کنه، احترام برای خودش، برای ملتش و برای همسایه‌هاش و برای جهان داشته باشه و یک بازیگر محترم و قدرتمند در سطح جهان باشه. همون مسیری که قبل از شورش ننگین 57 در ایران رخ داد. تبریک میگم، این دستاورد بسیار بزرگی هست. شما تصور کنید اگر ما خودمون قرار بود این به این شکل ضربه بزنیم به صدا و سیما، چقدر ما تلفات میدادیم. خب این یک نعمت هست. حماقت‌های جمهوری اسلامی یک برگ برنده هست برای ما. جمهوری اسلامی مؤلفه‌های سقوطش رو از ابتدا در درون خودش داشت. وقتی که اینقدر دگمندیشانه تعریف کرده که هر نوع صلح با اسرائیل، هر نوع تسلیم در برابر اسرائیل به منزله مرگ براش هست. خب این به شکل نانوشته اینجوری القا کرده به طرفداران خودش. بنابراین الان چاره‌ای نداره جز اینکه تا پایان بره. یا اسرائیل از این جنگ سالم و زنده بیرون خواهد آمد یا جمهوری اسلامی. امکان نداره هر دوشون به زیست ادامه بدن. ترامپ که نیم ساعت حدوداً 40 دقیقه پیش ترامپ گفته بود که جمهوری اسلامی پیروز نخواهد شد. دقایق پیش هم ارتش اسرائیل یک نقشه از حمله به رسانه جمهوری اسلامی رو منتشر کرده و گفته که این مرکز یعنی صدا و سیما نهادی است که سالها خواهان نابودی اسرائیل و ارتکاب نسل کشی است و یکی از دلایل حمله به این صدا و سیما رو سر بحث نسل کشی و یهودی ستیزی و اینا مطرح کرده که کاملا درسته. دیدم داخل توییتر الان یک کاربری عکس روح الله زم رو زمانی که اون بازجو خبرنگار داشت میکروفونش رو میبست رو گذاشته بود، نوشته بود که روح الله بخند، لبخند بزن، اون جایی که از اعتراف گرفتن رو زدند و همینجور کاربرا در سوشال مدیا دارن خوشحالی میکنن، مخصوصا در ایکس فارسی دارن خوشحالی میکنن از زدن از حمله به صدا و سیما و دارن عکس‌های جاویدنامه هامون رو بازنشر میکنند و یاد خاطر مخصوصا مجید رضا رهنورد رو دارن مدام بازنشر میکنند و مجدداً گویا اتاق خبر من و تو خبر زده که صدا و سیمای جمهوری اسلامی در گفتگو با پیمان جبری رئیس این سازمان گفته است که انفجار در طبقه 4 ساختمان شیشه‌ای صدا و سیما رخ داده. به گفته روابط عمومی این سازمان انفجار در نزدیکی دفتر جبلی صورت گرفته، اما خود جبلی در آن لحظه در اتاقش نبوده. ای کاش در اتاقش می بود. حالا پیداش میکنن، مشکلی نیست. جلال یه تحلیلی در این تقریبا 24 ساعت گذشته بده در مورد حمله‌های مکرری که اسرائیل داشته، در مورد اینکه امروز مشخصا ساعتی پیش نتانیاهو اومد گفت که تخلیه بکنید منطقه 3 تهران رو، از طرف دیگه جمهوری اسلامی خروجی‌های تهران رو بسته که مردم نرن بیرون، میگه مسدوده که از مردم بخواد به عنوان سپر انسانی استفاده کنه، مردم رو به سمت متروها داره هدایت میکنه، در حالی که ما میدونیم، خود مردم هم میدونن که بخشی از این مترو
اون مخفیگاه‌ها یا اون تونل‌های مهماتی اینهاست یا مخفیگاه‌های ایناست که جایی خیلی خطرناکی است و لحظه‌ای که نتانیاهو گفت آقا تخلیه بکنید من میخوام بزنم، سخنگوی مسعود پوزیده فاتی ماجرانی اومد، فاتی گفت که نرید اینا اصلا اهمیت ندید، بمونید تا بزننتون. یه تحلیل کلی بده تا بعد بیام سراغ سوالات و حمله‌های شدید که از دیروز تا حالا BBC فارسی، فرقه جنون، 57ها، تجزیه طلب‌ها دارن به شاهزاده رضا پهلوی میکنن. عملاً اومدن میگن مقصر شاهزاده رضا پهلوی است، هر ایرانی که بمیرد نمیدونم شاهزاده رضا پهلوی مقصره. بی پدر زمانی که داشتن جمهوری اسلامی داشت جوانان وطنمون رو میکش، اون زمان وطن نداشتی، وطن معنی نداشت. به اینا همه میرسم. قبل از هر چیزی یه تحلیل کلی حدوداً مثلا 7-8 دقیقه‌ای بگو تا من یه نفسی بکشم، یه قهوه‌ای هم بنوشم و بازگردم. ببین آقای کاتس وزیر دفاع اسرائیل، فکر میکنم حالا به وقت ما دیشب بود، چون من دیگه الان شب و روزم به هم مثل شما به هم خورده دیگه، اصلا ساعت‌ها از دستم رفته که چه ساعتی توییت‌ها رو میبینم. توییت زده بود که به خاطر حمله‌ای که دیروز جمهوری اسلامی به مناطق مسکونی اسرائیل کرده بود که این انتقام رو از مردم رزیدنت آف تهران اینجوری قید کرده بود، یعنی مردم عادی تهران انتقام پس خواهند داد، که این خیلی حرف خطرناک و احمقانه‌ای بود و خوشبختانه کاربران فارسی زبان، کاربران میهن پرست زیر پستش بهش تذکر دادن که مردم ایران گروگان هستن خودشون و هیچ نقشی در جنایات و این کثافتکاری رژیم ندارند و هر نوع حرکت احمقانه‌ای در ضربه زدن به مردم ایران باعث خواهد شد که جریان میهن پرست، این صریح بگیم، ببینید جریان میهن پرست دغدغش مردم ایران هست. اگر قرار باشه اسرائیل به مردم ایران ضربه بزنه، نه ما نمیتونیم حمایت کنیم از اسرائیل و باید تو این حتی توی گفتارشون، نه تنها در عمل، توی گفتارشون باید خیلی دقت کنن، چون مردم ایران اکثریت مردم ایران در حال حاضر دشمن اول خودشون رو جمهوری اسلامی میدونن. با هر نوع حرکت اشتباه اسرائیل ممکنه مردم ایران برن پشت جمهوری اسلامی و خوشبختانه ایشون توییتش رو اصلاح کرد و عنوان کرد که قصدش زدن مردم نیست. خیلی حرکت عالی بود که یه ساعت قبل از حمله مناطقی که توی منطقه 3 تهران هست، حالا دوستانی که ساکن تهران هستن کامل با اون مناطق آشنا هستن، بین پاسداران تا هلوش اتوبان مدرس میشه از بین شرق و غربش و بین همت و پارکوی یا همون چمران، این مناطق ببینید از توی حوزه مناطق شرقی خیابون پاسداران قبل از شورش 57 به سلطنت آباد مشهور بود، جایی بود که همین الان وزارت اطلاعات اونجا هست، در قبل انقلاب ساواک اونجا بود، خیلی از خانه‌های امن اطلاعاتی ها اونجا هست، یعنی سازمان وزارت اطلاعات، دفاتر انقدر یعنی سطح امنیتی بالا هست، دفاتر مراجع تقلید اون تو منطقه زراپونه هست، خود ساختمان بانک مرکزی اونجا هست، یعنی یکی از نقاط بسیار حساس توی تهران هست و مهمتر از همه خود ساختمان صدا و سیما. ببینید حالا من به خاطر اینکه یه تعهداتی به موقع استخدام در دولت داشتم، یک سری محظوریات اخلاقی به هر حال داریم، ولی میخوام این رو خیلی سربسته خدمت مخاطبان بگم. ببینید در داخل تهران یک سری ساختمان ها درجه بالای امنیتی تعریف شده، یعنی ساختمان های مختلف در حوزه فیزیکی شهر تهران کاتگوری و لول بندی مختلف امنیتی دارن. ساختمان صدا و سیما جزء تاپ لول و شاید در حد بیت رهبری باشه. ساختمان صدا و سیما از لحاظ سطح امنیتی، ببینیم مثلا ساختمان وزارت اطلاعات رو داریم، ما ساختمان مجلس رو داریم، ساختمان های سیاسی، اما ساختمان صدا و سیما لولش بالاتر از حتی خود وزارت اطلاعات هست. ببینید ما چون الان انقدر سیر حوادث زیاد هست، انقدر بمباران خبری داریم میشیم، نباید روند رو فراموش کنیم. ببینید این روند خیلی طولانی نبوده، هلوش 4 روز، حتی
بازه زمانی مختلف جغرافیایی رو حساب کنیم 4 روز ما میتونیم در نظر بگیریم که این جنگ شروع شده. شما ضرباتی که رژیم داره میخوره، ببینید در روز سوم یا حداکثر حالا با همون با اون بازه زمانی که حالا منطقه زمانی که در نظر بگیریم، توی روز سوم بود که وزارت اطلاعات یکی از ساختمان‌های فوق امنیتی و مهم که از مهمترین ساختمان‌های جمهوری اسلامی مورد هدف قرار گرفت. ببینید عراق زمان حمله آمریکا به عراق به این شکل نبود. به این شکل آسمان عراق در روز سوم چهارم کامل تحت سیطره آمریکایی‌ها در نیومد. هولوش شاید 4-5 روز بمباران شد بغداد، مخصوصا حالا عراق که منطقه پرواز ممنوع داشت. کماکان با ریسک بالای آمریکایی حمله می‌کردن. جمهوری اسلامی ببینید چه کرده با پول ملت ایران که ظرف روز سوم یا چهارم کنترلش رو بر مهمترین ساختمان‌های امنیتی خودش از دست داد و الان آسمان تهران کامل بی‌دفاع و میتونیم بگیم جز قلمرو اسرائیل به راحتی آسمان ایران رو اشغال کرده. هر عملیاتی، هر لحظه‌ای که اراده کنه در هر سطحی براش قابل انجام هست، قابل دستیابی هست. من از مردم ایران خواهش میکنم، از مخاطبان عزیز، به هیچ عنوان پروپاگاندا و دستورالعمل‌های رژیم جمهوری اسلامی رو توجه بهش نکنن، گوش نکنن. رژیم جمهوری اسلامی تنها شانسی که برای بقا الان داره اینه که کشته سازی کنه و مردم رو پشت خودش جمع کنه. از حضور در متروها، حضور در مساجد، هر نوع پناهگاهی که جمهوری اسلامی به شما پیشنهاد میکنه دقیقاً منطقه‌ای هست که برای شما خطر جانی داره. دستورالعملی که ارتش اسرائیل صادر میکنه رو چاره‌ای نداریم، باید گوش کنیم. میدونیم به هر حال ممکنه خدای نکرده اموالمون رو از دست بدیم، اما به هر حال آزادی هزینه داره، مهمتر از همه چیز جانمون هست. ضربه بسیار مهلکی بود ضربه دیروز و امروز. ضربه امروز ضربه به ساختمان وزارت اطلاعات رو تحت شعاع قرار داد و من به شما قول میدم که ضرباتی که در آینده ما خواهیم دید ضربه امروز رو تحت شعاع قرار خواهد داد. جنگ بین اسرائیل، ضرباتی الان نوع بازی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی دقیقاً اگه بخوام مدل سازی کنیم مثل مبارزه دو تا بوکسور هست. یک بوکسور که اسرائیل باشه ضرباتی به جمهوری اسلامی میزنه، جمهوری اسلامی ناکداون میشه، ناکاوت نه، ناکداون یعنی میفته، گیج میشه، میفته، بلند میشه. یه ضربه حالا مثلا جمهوری اسلامی میزنه به اسرائیل، برای اسرائیل اتفاقی نمیفته، دوباره ضربه اسرائیل جمهوری اسلامی رو ناکداون میکنه. این افتادن‌های جمهوری اسلامی و گیج شدن‌های جمهوری اسلامی سرانجام به ناکاوتش منجر خواهد شد. جمهوری اسلامی امکان تسلیم نداره، واقعا نداره، چون مؤلفه سقوط جمهوری اسلامی همونطور که گفتم درون خودش هست. اگر گفتمانش شکست بخوره، گفتمان اسرائیل ستیزیش و گفتمان استکبار ستیزی و اون چرندیاتی که میگن، جمهوری اسلامی نزد الان بین ملت ایران که جایگاهی نداره، نزد هواداران خودش هم فرو خواهد ریخت. بنابراین ما میتونیم با احتمال بالا نتیجه بگیریم که این بازی پینگ پونگی، این بازی یک ضربه از سمت اسرائیل، یک ضربه از سمت ایران، جمهوری اسلامی ادامه خواهد یافت، آنقدر که جمهوری اسلامی ضربات مرگباری دریافت کنه که امکان بلند شدن نداشته باشه. نکته دیگه جدا از صدا و سیما و ساختمان وزارت اطلاعات، خب پایگاه بسیج هم دارن میزنن. در ساعت‌های گذشته گزارش‌هایی داشتیم که فرماندهان بسیج یا خود بسیجی‌ها به حرکت رسیدن و اینها، که الان عملا مردم اگر بیان کف خیابون نه جایی دارن که بخوان بازداشتشون کنن، نه جایی، نه امنیتی دارن که بخوان در مقرهاشون ببرنشون، نه اینکه میتونن چطور بگم، میتونن ملت رو بردارن ببرن نمیدونم دادگاهی بکنن، چون که باز اونجا هم امنیت ندارن. در نتیجه بهترین زمان واسه مردمه که بدون تردید مردم هوشیار ایران تا ساعت‌های آینده کف خیابان‌ها خواهند بود. اجازه نمیدن که این حکومت کثافت از اینها سپر انسانی بسازه. ارتش اسرائیل دقایقی پیش اعلام کرد که مردم میتونن از پناهگاه خارج بشن، یعنی که تمام موشک‌هایی که جمهوری اسلامی با پول ملت ایران شلیک کرده بود همشون رهگیری شدن. با گذشت
یک ساعت خورده ای از اینکه ساختمان شیشه‌ای صدا و سیما رو زدن همچنان خوشبختانه داره در آتش میسوزه. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته دنیا داره تماشا میکنه، حمله به صدا و سیما جنایتی دیگر را رقم زد. اصلا جنایت نبوده، یه چیزی کاملا طبیعی بوده. شما که کار رسانه نمی‌کنید، دروغ پراکنی می‌کنید و یهودی ستیزی میکنید، فلان میکنید و بیسار و اینها. آقا 3 تا سوال عمده ازت دارم جلال. سوال اول رو بذار، چون که در حوزه این قضیه صدا و سیما و انقلاب و ملت و اینها هستیم، بپرسم آقا از دیروز تا الان نمیدونم BBC فارسی آدم‌هایی رو داره میاره که به شاهزاده رضا پهلوی حمله میکنن، میگن هر ایرانی که بمیره مقصر شاد. میگه شاهزاده رضا پهلوی دستور جنگو داده، میگه شاهزاده رضا پهلوی نمیدونم جنگ رو شروع کرده. بعد شما با گل سرخ میخواید جمهوری اسلامی رو بندازید، با نمیدونم تظاهرات سکوت میخواید جمهوری اسلامی رو بندازید، یا اینکه عبدالله معتدی اومد گفت ما محکوم میکنیم حمله رو. به هر حال اینا دارن حمله میکنن به شاهزاده رضا پهلوی. پشت ایران میهن پرستی و ایران و فلان و بیسار و اینا همون چیزی که جمهوری اسلامی قایم شده، اینها هم قایم شدن و دارن حمله میکنند. الان از کدوم ایران اینا دارن حرف میزنن، از کدوم وطن دارن صحبت میکنن؟ بعد چرا دارن به شاهزاده رضا پهلوی حمله میکنند؟ علتش اینه که خطر رو احساس کردن، چون که به هر حال نتانیاهو گفته که براندازی یعنی حکومت باید بره. تمام این حکومت صحبتی است که نتانیاهو کرده و هم تلویحاً کرده، هم مشخصاً کرده، هم کارهایی که داره میکنه. وقتی که میاد مراکز رو میزنه، وقتی که داره شخصیت‌های دولتی رو میزنه، دیگه شخصیت‌های نظامی رو عملاً نمیزنه، شخصیت‌های دولتی رو هم داره میزنه. واسه همین براندازی است. و چرا دارن این روزا به شاهزاده رضا پهلوی حمله میکنن به جای اینکه بیان خوشحال باشن از اینکه این حکومت کثافت و تروریست داره نابود میشه؟ نگران فاندا و بانداشون و اینجور چیزها هستن. بعد نرگس محمدی که تا همین 6-7 ساعت پیش اصلا خبری ازش نبود، یهو با یه بیانیه با 6 نفر دیگه اومدن که نمیدونم ما محکوم میکنیم، غنیسازی ملت ایران نمیخوان، و جمهوری اسلامی هم گفت چشم. اصلا دو دستی گفت چشم، ما حرف شما رو گوش میکنیم و اینجور چیزها. به هر حال خیلی‌ها نیستند، حرفی نمیزنن، زبونشون معلوم نیست داخل نشیمنگاهشون کجاست، منفعتشون نیست صحبت بکنن یا چیه. و تعدادی دیگه هم که دارن صحبت میکنن حمله به ایران دوستان دارن میکنن، حمله به ملت ایران دارن میکنن، حمله به ولیعهد دارن میکنن. قضیه چیه؟ شما که آدم حسابی مملکت هستی بگو ما مردم عادی بفهمیم. آقا من ارادتمندم، همه ایرانیان آدم حسابی هستند، به ویژه شما خودت محمد جان، شما لطف دارید. ببینید اینها تلاش‌های مذبوحانه‌ای هست که کسانی که میدونن چه آینده‌ای در انتظارشون هست، من نمیگم بحث تهدید نیست، بحث این هست که وجود اینها، تعریف اینها به عنوان اپوزیسیون فقط در صورت وجود جمهوری اسلامی معنا داره. در صورت برقراری یک حکومت ملی در ایران، اصلا وقتی اکثریت مردم ایران راضی باشن از حکومتی که بر ایران، بر جغرافیای ایران حاکم هست، چنین افرادی در اقلیت قرار خواهند گرفت. یعنی در قالب حتی تو کشورهای خارجی هم که حضور دارند، به اون صورت به عنوان اپوزیسیون یک کشور سکولار دموکراتی که در آینده تشکیل خواهد شد، معنی نخواهد داشت بقاشون در اونجا، و به قول خودت اون منافع مالیشون رو هم از دست خواهند داد. اینها میدانند که با رفتن جمهوری اسلامی هویت سیاسی اینها مضمحل خواهد شد و حتی هویت شغلی، هویت اقتصادی اینها مضمحل خواهد شد. ما از بنگاه خبرپراکنی BBC بریتانیا که متصل هست به MI6 بریتانیا خیلی توقع نداریم. اینها تاریخشون بسیار سیاه هست. BBC فارسی، رادیو BBC، ما نقشش رو در شورش 57 داشتیم، قبل از اون داشتیم در تخریب چهره شاهنشاه آریامهر، بعدش در حمایت و ابقا و دوام حکومت آخوندی. ما خیلی توقعی از رسانه دولت فخیمه نداریم. به هر حال موضوع این هست، رسانه قوی هست از بابت سوابق کاری، از بابت بودجه‌ای که داره، ما قدرتش رو میپذیریم، اما محتوای صحبتاشون برای ما تکراری شده. موضوع این هست که آن کس که متهم هست در این اتفاقات، شخص علی خامنه‌ای، مثلا کاری با اپوزیسیون ندارم، مثلا اپوزیسیون
حوزه سه فاسد که با ما دارن دشمنی می‌ورزند در جایگاهی نیستن که بخوام جوابشون رو بدیم. اما موضوع این هست که شخص اصلی مقصر در این تجاوز به میهن ما، ببینید ما خوشحال نیستیم که حریم هوایی ایران داره نقض میشه، تمامیت ارضی ایران مخدوش میشه. این به غرور ملی ما، برای ما داروره، به غرور ملی ما آسیب میزنه، جریحه دارمون میکنه. اما ما درد بزرگتری داریم و اون هم وجود سرطان جمهوری اسلامی هست. مقصر اصلی مخدوش شدن تمامیت ارضی ایران شخص علی خامنه‌ای و کلیت نظام جمهوری اسلامی هست که سالها بر طبل اسرائیل ستیزی کوبیدند، بر دشمنی با کشوری که حداقل فاصلش با ما 2 کشور هست. یعنی شما یا حساب کنید بین ما و اسرائیل عراق و اردن هست یا عراق و سوریه. ما مرز مشترکی با این کشور نداشتیم، این کشور با ما دشمنی نداشت، اما جمهوری اسلامی از بدو وجودش، از بدو تولد شومش شروع کرد به مسلح کردن نیروهای تروریستی فلسطینی، تشکیل نیروهای تروریستی حزب الله لبنان، بعدش توی خود غزه وارد شد، بعد که با اون حاکمان کرانه باختری و بازماندگان حکومت عرفات دچار مشکل شد، وارد کرانه باختری شد، گروه‌های مختلف تروریستی در اقصا نقاط دنیا درست کرد و آنقدر ضربه زد به کشور اسرائیل و چقدر اسرائیل صبورانه واکنش نشان نداد تا جایی که فاجعه 7 اکتبر اتفاق افتاد. موضوع این هست که جمهوری اسلامی عامل واکنش اسرائیل هست، همونطوری که خمینی آنقدر به ارتش بعث القا کرد که قیام کنید علیه صدام و آخرش صدام وارد جنگ با ایران شد. اون جنگ صدام البته بحث ادعای ارضی صدام و عراق بعثی درش مستتر بود، اما باز هم اگر نگاه کنید خمینی فقیه اول، ولی فقیه اول عامل شروع جنگ ایران و عراق بود، خامنه‌ای عامل شروع جنگ دوم بین ملت ایران و نه ملت ایران، کشور اسرائیل و رژیم جمهوری اسلامی بود که ملت ایران هم دارن آسیبش رو میبینن. این یه بعد قضیه که جمهوری اسلامی عاملش بود، عامل این تحریک هست. بعد دوم قضیه، ببینید سالها، دهه‌ها مردم ایران در فقر نگه داشته شدن، بودجه دولتی اموالشون غارت شد، دزدیده شد، تحت تحریم ها قرار گرفتن تا یه عده راندخور ثروتمندتر بشن. این پول ها به اسم دفاع، به اسم صنایع نظامی، به اسم چه میدونم سرمایه گذاری دفاعی و نظامی به جیب پاسدارهای دزد و جنایتکار ریخته شد. اما در نهایت دیدیم چنان نیروی نظامی جمهوری اسلامی طبل تو خالی بوده که مردم ایران، شاید بگیم بی‌پناه‌ترین مردم در جهان هستن از منظر حوزه پدافندی. یعنی ما حتی در کشوری مثل قطر و امارات شاید بگیم پدافند قوی‌تری داریم تا کشور ایران. این جنایت دوگانه، یعنی جلال ببخشید عذرخواهی میکنم، دقایقی پیش ارتش اسرائیل در بیانیه‌ای اعلام کرد که ساختمان شبکه دولتی جمهوری اسلامی در تهران رو بمباران کرده. این نهاد نظامی گفته که این مرکز توسط نیروهای مسلح جمهوری اسلامی برای پیشبرد عملیات نظامی تحت پوشش غیر نظامیان استفاده می شده است. ارتش اسرائیل پیش از این حمله هشدار تخلیه گسترده‌ای برای بخش بزرگی از تهران رو صادر کرده بود. در این بیانیه آمده که این حمله به صورت هدفمند انجام شده تا کمترین آسیب به غیر نظامیان وارد شود. اتاق خبر من و تو الان کار کرد، خبر رو گفتم بگم. در ادامه صحبت در مورد بیانیه این 7 کوتوله هم اگر بگی ممنونت میشم. ببخشید کدوم بیانیه؟ بیانیه‌ای که نرگس محمدی و جعفر پناهی اینا دادن. خواهش میکنم. دیگه گفتم 7 کوتوله دیگه، 7 کوتوله گفتم دیگه مشخص. کوتوله زیاد داریم آخه. ببینید دیر شده الان که دیگه ضربات حیثیتی به اعتبار ملی، به غرور ملی ما وارد شده. الان که جمهوری اسلامی در سراشیبی سقوط قرار گرفته، این نمایش ها
خسته کننده است. این نمایش ها آخه دیگه نگاه کن جلال، این که میگی که دیر شده اصلا قرار نیست. جمهوری اسلامی اگه قرار بود با نمیدونم بیانیه 7 تا کوتوله بیاد چی بکنه و اینجور چیزها که این همه پول ملت رو هزینه نمی‌کرد و اینا، به نظر من یه سری نمایش‌های عام پوسیده تخت حوزی هم نیست. باز نمایش‌های تخت حوزی یک ریشه‌ای در فرهنگ ایران و هویت ملی و ایرانی داره که اینها اصلا ندارند. تو این فاصله سام امیدوارم سوپر چت زد، تشکر می‌کنم. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن میتونن مثل سام امیدوار و ما بقیه بچه‌ای که سوپر چت زدن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، یا اینکه روی لینک ممبرشیپ کلیک بکنن و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشن. یه جمله دیگه بگم بعد جلال صحبتشو ادامه بده. اینه که ملت قربون قد و بالاتون بشم دارم میام و نه فقط من، همه داریم میایم و دیگه نمیگم خواهم گفت اینجا آبادان است. خیلی مستقیم تو چشتون نگاه میکنم میگم اینجا آبادان است. بگو جلال. به زودی زود انشالله به امید چی بگم، به امید اینا تکیه کلامای فرهنگی مونه دیگه. حالا به بزرگواری خودتون ببخشید. ببینید این 7 کوتوله به قول فرمای شما دارن برای خودشون سرمایه سیاسی برای ایران آینده درست میکنن. به نوعی دارن نشون میدن که بله ما هم جدا بودیم و منفک بودیم از جمهوری اسلامی، خیلی رادیکال اقدام میکردیم و برای خودشون سهمخواهی در ایران آینده خواهند داشت، اما اینها جزئی از بدنه جمهوری اسلامی بودند، نوچه ها و اذناب خاندان پلشت هاشمی رفسنجانی هستند. ما اینها رو میدونیم، مردم ایران اینها رو میشناسند و اینها به جای این شعاف و این نمایش ها بهتره که آماده باشن برای یک محاکمه عادلانه، به خاطر اینکه به دلایل مختلف، مهمترین دلیلش اینه که جلوی خواست ملت ایران ایستادند، ملت ایران رو به ملت ایران توهین کردند، تحقیر کردند ملت ایران رو به دلیل اینکه ملت ایران خواست خودش رو فریاد زده بود و اینها مخالف خواست ملت ایران بودند. به خودشون حق دادن و جسارت دادن، این جسارت رو به خودشون دادند که جلوی خواست ملت ایران بایستند و به رهبری که مردم ایران برگزیدند. ببینید شاهزاده رضا پهلوی خودش رو تحمیل نکرد به مردم ایران. این مردم ایران بودند که شاهزاده رضا پهلوی رو به عنوان رهبرشون فریاد زدن در خیابان‌ها. از سال 96 این فریاد به شکل رادیکال و بلند اعلام شد. اینها جرئت نکردند مستقیم به مردم ایران توهین کنند، شروع کردند فحاشی و توهین به رهبر برگزیده ملت ایران. بنابراین اینها به جرم اینکه جلوی روند دموکراسی در ایران ایستادند و آب ریختند به آسیاب دیکتاتوری جمهوری اسلامی باید محاکمه بشن. کسانی هم که در شورش 57 دست داشتن و سربازان ارتش شاهنشاهی، سربازان ملی ایران رو به اون وضعیت ناجوانمردانه آسیب رسوندن به ارتش ایران و کشتن و غارت کردن، اینها هم به جای اینکه به فکر سهمخواهی باشن، باید به فکر این باشن که چطور وکیل پیدا کنن، چون در دادگاه ملی و در دادگاه‌های عادلانه آینده به جرم خیانت به ایران محاکمه خواهند شد. به هر حال روز آزادیمون نزدیکه. من از الان به مردم ایران تبریک میگم، مخصوصا جوانها خیلی مسئولیت سنگینی دارند. ما اگر بتونیم امنیت شهرها، امنیت خیابانها رو حفظ کنیم، چون با بقایای رژیم تروریستی احتمالاً شروع به حرکات احمقانه خواهند کرد، بتونیم امنیتمون رو حفظ کنیم، فاز گذارمون تا فاز تثبیت و احیای ایران بسیار آسانتر و کم هزینه‌تر و کوتاه‌تر خواهد. قبل از اینکه تو برنامه بیام یه صحبتی بکنم که اصلا هیچ ارتباطی به برنامه اینا نداره، بعد سوال آخرم رو ازت بپرسم. داشتم به این فکر می‌کردم که بعد از این همه سال، بعد از 14-15 سال، وقتی که با مادرم رو در رو میشم، وقتی با پدرم رو در رو میشم، پدر مادری که هم موهاشون سفید شدن، هم پوستشون چروک افتاده، هم پیر شدن، هم بازنشست شدن، برادرایی که بزرگ شدن، ازدواج کردن و خانه و خانوادهشون هیچ درکی از من ندارن، هیچ شناختی از من ندارن، چگونه میتونم باشون با این وضعیت رو در رو بشم؟ با کوچه و خیابون‌هایی که 14-15 سال نفهمیدم چه اتفاقی توشون افتاد، با کسانی که 14-15 سال ندیدمشون، دور بودم ازشون، چگونه میتونم رو در رو بشم؟ با اون بچه‌های کوچیکی که
داخل خانوادم متولد شدن و هیچ تعریف و هیچ درکی از من ندارن، اصلا نمیدونن منی هستم نیستم، اصلا شناختی نسبت به من ندارن، هیچ وقت نتونستم ببوسمشون، تو آغوش بگیرمشون. چگونه میتونم برای یه لحظه ترسیدم اول جلال، واقعا یه وحشت عظیمی تمام وجودم رو فرا گرفت که بعد از یک عمر وقتی که میخوام با تمام این تغییرات رو در رو بشم، با پیری پدر مادرم، با داروهایی که الان دارن مصرف میکنن، چگونه میتونم کنار بیام؟ اصلا میتونم کنار بیام؟ میتونم یک دفعه هضم بکنم یا نه؟ بعد گفتم خب اونا چی؟ اونا تغییرات تو رو میتونن هضم بکنن یا نه؟ تمام موش سر که ندارم، تمام موهای صورت و سینم سفید شده. بعد همینجوری داشتم فکر میکردم و اینا، بعد گفتم آخ یعنی دوباره شبا میرم بیرون و پدر مادرم منتظر میمونن که من برگردم خونه، بعد هی نمیدونم یواشکی سیگار بکشم، پیپ بکشم، مشروب بخورم، بعد مادرم بگه نکن این کارو، بعد من زیرش بزنم بگم مگه من سیگار میکشم، چرا اصرار داری که فکر کنی من سیگاریم و سیگار میکشم. بعد یه چیزی اومد تو ذهنم، یه فولک قدیمی بود که میگفت که گل نارنج و ترنجم، من که از تو نمیرنجم. بعد گفتم آخ اینو واسه مادرم باید حتما داشته باشم. مثلا در این روزهایی که لحظه به لحظه داریم به انقلابمون نزدیک میشیم، لحظه به لحظه به سرنگونی جمهوری اسلامی داریم نزدیک و نزدیکتر میشیم، یعنی علاوه بر خبررسانی، علاوه بر برنامه سازی که دارم واسهتون میکنم، رویا پردازی هم دارم میکنم که چگونه در چه کمترین زمانی برگردم و چه جوری برنامه ها رو شروع بکنم، متن شروع برنامه چی باشه، چگونه واسهتون اولین قسمت رو برنامه رو اجرا کنم، آیا آنگونه که در گفتگویی که با ولیعهد داشتم، اولین مصاحبه‌ای که ولیعهد در ایران میکنه با من خواهد بود یا نه، اینکه اگر قرار بود باشه در آبادان باید باشه یا در تهران باید باشه. به تک تک این چیزها این روزها دارم فکر میکنم. ما با امید زنده ایم، با همین چیزهای کوچولو زنده ایم. چون جمهوری اسلامی در 46 سال گذشته ملت خیلی چیزها رو از ما گرفته، عشق، دوست داشتن، مچمچو، بوسه رو از ما گرفت، کوچکترین چیز که حق طبیعی من و توی ایرانی بود. ولی داری میری این روزها باید شاد باشیم. اونهایی هم که میان میگن شادی نکنید، جنگ اونو با پشت دستی بزن تو دهنش، بگو جنگ بده اما جمهوری اسلامی از جنگ بدتره. سوال آخری که ازت دارم، نگاه کن جلال، اینا خیلی دارن شاخ و شونه میکشن، تنگه هرمز رو میبندیم، ال میکنیم، بل میکنیم و گزارش‌هایی هم یک شرکت بریتانیایی منتشر کرده بود که اختلالات مخابراتی در تنگه هرمز شکل گرفته در ساعت‌های گذشته. میتونن تنگه هرمز رو ببندند یا خیر؟ ببین حالا دیشب یه سری اخباری هم توی فضای مجازی منتشر شد که یک سری هواپیمای سوخترسان آمریکایی اولوش 27 تا هواپیمای سوخترسان همزمان پرواز کردن به سمت اروپا و خاورمیانه. ممکنه برای حدسم اینه برای جلوگیری از همچین اقدام انتحاری جمهوری اسلامی باشه. و این باز هم تصور کنید اون حال که ایرانی رو، ولی اون مبارزه‌ای که کرد حالا این شکلی تصور کنید که انقدر وقیح هست، علیرغم اینکه هی ضربه میخوره و میفته اما باز هم بلند میشه و رجز میخوره. اما این ضربات داره گیجش میکنه. رجزخوانی که الان جمهوری اسلامی داره میکنه، رجزخوانی یک بوکسور که نه، یک فردی است که در یک مبارزه مشت زنی آنقدر ناکوت شده و ناکداون شده و هی بلند میشه و تهدید میکنه. به همین خنده‌داری و به همین مسخرگی هست. جمهوری اسلامی از پایتخت خودش، از ساختمان‌های فوق امنیتی خودش نمیتونه محافظت کنه. هر گونه اقدام ابلهانه جمهوری اسلامی در تنگه هرمز به همون شکلی که ما داریم نفوذ امنیتی موساد رو در پایتخت میبینیم، در اون حوزه هم نفوذهایی شده، کاملا تحت کنترل هستند، تحت اشراف اطلاعاتی هستند. هر گونه اقدام ابلهانه‌شون ممکنه در روز اول دوم چند ساعتی دوام بیاره، اما بلافاصله جمع خواهد شد، کنترل خواهد شد و در صورتی که این اقدام رو بکنه آمریکا هم وارد معرکه خواهد شد و ضربات مرگبار نهاییش رو به بازمانده‌های سیستم جمهوری اسلامی، حتی اگر پشیمان شده باشند، ضربات سهمگینی وارد خواهد کرد. این اقدام، این حرکت انتحاری هست. من فکر نمی‌کنم همچین حرکت احمقانه‌ای بکنه، چون از قبل میدونن که شکست خوردن. به همین مبارزه کودکانه‌شون با اسرائیل ادامه بدن، ضربه میخورن، ناکداون میشن، دوباره بلند میشن، گیج و ویج، ضربات مذبوحانه‌شون که بدون تاثیر هست میزنن، دوباره ضربه مهلک‌تر میخورن. این رو هم تو پرانتز بگم، امروز روز تولد
سربدار قهرمان مجید رضا رهنورد هست و در چنین روزی ما شاهد فرو ریختن هیمنه دستگاه تبلیغاتی رژیم آخوندی هستیم. من تبریک مضاعف اونم در ساختمونی که از مجید رضا رهنورد اعتراف گرفتند و اون وصیتش رو کرد و اینها و شدیداً روز خیلی با اهمیتی است و یاد و خاطره جاوید نامان زنده باد. دقایقی پیش گزارش هایی منتشر شده که پدافند در بوشهر، پدافند هوایی بوشهر فعال شده. بعد رئیس پارلمان اسرائیل در پیام خطاب به مردم ایران گفته اقدامات اخیر اسرائیل علیه جمهوری اسلامی است، نه مردم ایران که بزرگترین قربانیان این رژیم بودند. او از میراث فرهنگی انسانی و تاریخی ایرانیان تمجید کرد و خواستار بازسازی روابط میان دو ملت شده. برنامه 23 شبکه 2 هم پخش نشده است. جلال جان صحبت پایانی هر چی که داری میشنوم. عالی عالی. ما داریم از ماتریکس خارج میشیم هموطن گرامی. هر جای دنیا که هستید من پیشا پیش آزادیتون رو و آزادیمون رو تبریک میگم. ما همون زندانیان ماتریکس هستیم و داریم آزاد میشیم. نور خورشید، نور آزادی رو داریم میبینیم. ما هم بعدش گیج خواهیم بود، بعدش شوکه خواهیم بود. همونطور که محمد گفت نمیدونه واقعا برنامه آیندهش رو در ایران به چه شکل اجرا کنه. این بهت و حیرت شادی آفرین و یک نوع اکستازی هست که خب تجربهش میکنیم، بخشی از زندگی هست. اصل موضوع زندگی هست. آنچه که ما میخواهیم زنده ماندن و زندگی انسان ایرانی، برگرداندن کرامت به هموطنانمون، به خودمون، کرامت انسانی در تمامی ابعادش هست و زندگی در این بازه زمانی که ما روی این کره خاکی هستیم. چیزی به جز این نمیخوایم. میخوایم بچه‌هامون زندگی کنن، جوونامون عشق بورزن. اگر عشق ورزی از ما دریغ شد، همونطور که محمد گفت، با عشق ورزی جوونامون لذت ببریم و این لذت‌های مضاعف و این لذت‌های معنوی‌تر، حالا من به معنی دینیش نمیگم، اسپریچوال بیشتر مد نظرمه، اینها رو تجربه خواهیم کرد و ما ملت بسیار پخته‌ای خواهیم. این رو شک نکنید. درست زخم خوردیم، اما زخم‌های ما پله خواهد بود برای تجربیاتی که در آینده خواهیم داشت، برای اینکه از اشتباهات مصون خواهیم بود. ملت‌های دیگه ممکنه هنوز من اسم نمیبرم، هنوز تجربه ما رو ندارن و ممکنه دیدگاه اشتباهی در مورد اسلام سیاسی داشته باشن، اما ما واکسینه شدیم و من به شما قول میدم در صورت برقراری امنیت در ایران یکی از مرفه ترین کشورهای خاورمیانه ظرف حداکثر 10 سال آینده خواهد. من 10 سال رو خیلی بدبینانه گفتم، اما شک نکنید این اتفاق خواهد افتاد. تبریک مضاعف، تبریک مجدد. در خدمتم. قربونت. جلال احسانی راد مهمان این قسمت از برنامه بود. یه مانیتور کوچولوی دیگه بکنم ببینم خبری چیز دیگه نیامده. اگر خبر اومده که فقط ارتش اسرائیل گفته که ما به شکار سکوهای موشکی ادامه میدیم، با شدت به این سامانه‌ها ضربه میزنیم تا این تهدید را از بین ببریم. یک کامیون ایرانی حامل سکوی موشک زمین به هوا در جاده اصلی میان تهران و قم شناسایی و منهدم شده. اون چیزی که گفتن اسرائیل زده، الان خود اسرائیل گفته که یک کامیون حمل سکوی موشک بوده و همین دیگه. خبری دیگه، سفیر اسرائیل در سازمان ملل هم گفته ما جنگ با ایران را آغاز نکردیم، گام‌های پیشگیرانه برداشتیم تا مانند 7 اکتبر غافلگیر نشویم. مهمان این قسمت از برنامه جلال احسانی راد بود. تا ساعتی دیگر که بازگردم خدمتتون. ملت شریف ایران در دوبلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران همین روزاست که بیام بگم اینجا آبادان است. ملت شریف ایران دارم برمیگردم براتون داخل کشور خودمون، داخل خاک خودمون برنامه سازی بکنم و خیلی خوشحال و خرسندم و جونم براتون بگه که لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت فراموشتون نشه. ایرانیانی که خارج از کشور هستید پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. بریم یک موسیقی آخر واسهتون میذارم، یه موسیقی بال میذارم که همچین حال دلتون خوش بشه. روز تولد مجید رضا رهنورد است که صدا و سیمایی که از او اعتراف اجباری گرفت توسط ارتش و دولت اسرائیل منهدم شد. ملت شریف ایران در دوبلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا ولا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. نگو آینه که من هنوز جوونم،
واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده سالهای سالش رو لبم جاری کرده نگو آینه که من هنوز جوونم واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده سالهای سالش رو لبم جاری کرده نگو آینه بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. ملت شریف ایران، تا ساعتی دیگر روز و روزگارتون خوش.